برای بررسی جزئیات بیشتر همراه میشیم با توماج تهاباز، همکارم در تایلند. توماج، برام بگو از این افزایش سطح تنش مجدد و واکنش ارتش چین. محمد، واقعیت اینجاست که انتشار یه همچین مقاله، یه همچین هشدار باشی از سوی مهمترین آکادمی نظامی چین در مهمترین روزنامه نظامی کشور معمول نیست. در نتیجه به همین خاطر بازتاب مشخصی در رسانه‌های منطقه‌ای هم پیدا کرده. اولا که این کارشناسان راهبردی ارتش چین گفتن اتحاد بین سه کشور آمریکا، کره جنوبی و ژاپن به رویارویی و تنش بیشتر در منطقه شمال شرق آسیا منجر میشه و بر امنیت تاثیر جدی خواهد گذاشت. چین در مقاله مشخصاً به رزمایش‌ها و اشتراک اطلاعات و برنامه‌های مشترک تسلیحاتی و نظامی این سه کشور هم اشاره شده و این تعاملات با اون شبکه 5i مقایسه شده. بگم 5i چیه؟ یک شبکه‌ای هست از برای اشتراک اطلاعات بین 5 کشور انگلیسی زبان، یعنی ایالات متحده، استرالیا، کانادا، نیوزیلند، بریتانیا. اینها، این شبکه اطلاعاتی بسیار مهمه و این حالا در واقع شبکه این اطلاعات رسانی بین آمریکا، کره جنوبی و ژاپن رو هم با اون مقایسه کردن. کارشناسان چینی هشدار دادن که این اتحاد احتمالی ممکنه به ناتوی آسیایی ختم بشه. باز هم یک هشدار دیگه که مقام‌های چینی در طول ماه‌های گذشته چندین بار به اون اشاره کرده بودند. کارشناسان چینی توافقات واشنگتن با سئول در مورد استقرار زیردریایی اتمی و همکاری‌ها و در واقع افزایش همکاری‌های هسته‌ای بین آمریکا و کره جنوبی و همچنین نشانه‌های ارسال شده از ژاپن که میزبان یا میتونه میزبان تسلیحات هسته‌ای ژاپن باشه، آمریکا باشه، رو خطرناک توصیف کردن. خب این هشدار باش در حالی منتشر میشه که میدونیم رزمایش‌ها، تمرینات نظامی ایالات متحده و متحدانش، مشخصاً کره جنوبی و ژاپن و همینطور فیلیپین، به سطح بسیار تازه و بی سابقه ای رسیده. در واشنگتن بیانیه‌ای بین رهبران آمریکا و کره جنوبی امضا شد که در نهایت به الزام زیردریایی اتمی به کره جنوبی ختم شد. بعد سفر کیشیدا به سئول رو داشتیم بعد از تقریبا 10 سال که حاکی از گرم شدن روابط سئول و توکیو هستش. افزایش حضور نیروهای ویژه ایالات متحده در جنوبی ترین جزایر ژاپن رو باید به اون افزود. بازگشت ناو هواپیمابر واشنگتن به ژاپن در سال 2025 به خصوص با توانایی استفاده از پهپادهای سوخت رسان و البته بزرگترین رزمایش یا تمرین نظامی که بین آمریکا و فیلیپین درست چند روز پیش در همین منطقه در نزدیکی من انجام شده بود. همه اینها در واقع به سطح تنش‌ها به طور بی‌سابقه افزوده و حالا ما شاهد یک چیز دیگه هم هستیم، یک چیز نسبتاً تازه، و اون هم گرم شدن روابط متحدان آمریکا بین خودشون هست. مشخصاً ژاپن و کره جنوبی که از نظر تاریخی می‌دونیم روابط بسیار سردی دارن، حالا اونها هم قدم دارن برمی‌دارن در این مسیر که در واقع نه تنها روابط تسلیحاتی و نظامی خودشون دارن با آمریکا گسترش میدن، بلکه دارن روابط خودشون رو بین خودشون هم گرمتر از گذشته میکنن. ممنونم از تو توماج تهاباز و توضیحات کاملت که با ما بودی.